درود بر دوستان گرامی و همراهان عزیز. وحید خیراندیش هستم. توی این ویدیو یکی از اندیکاتورهایی که قبلا ریلیز شده بود رو مجدد خدمتتون معرفی میکنم، اندیکاتور کش دیتا. و دلیل معرفی مجدد این هستش که توی ویرایش آخر آپشن ها و قابلیت هایی به اندیکاتور اضافه شد که میطلبید توی یک ویدیو راجع بهش صحبت بشه. این اندیکاتور رو من میارم روی چارت، اندیکاتور کش دیتا که برای دوستانی که با روش ناوویو تحلیل میکنن کارایی داره. جسارت میکنم راجع به کارکردش عرض میکنم خدمت شما هم استاد هستید و راجع به این موضوع تسلط کافی رو دارید. من این رنگ رو یه مقدار پررنگ‌تر کنم که بهتر دیده بشه. ما تایم فریم چارتمون الان 5 دقیقه است. فرض کنید میخوایم کش دیتای 1 ساعته رو استخراج کنیم. 1 ساعت در واقع یک بازه هستش، یک اینتروال، یک پریود، یک تایم فریم، حالا هر اسمی بخوایم روش بگذاریم. مثلا اینجا که ما میخوایم تو اون بازه یا اینجا یا هر جایی که در نظر بگیریم میخوایم مقدار های و لو رو پیدا کنیم و ببینیم کدوم یکی زودتر اتفاق افتاده. مثلا این بازه 1 ساعته رو در نظر بگیرید. خب مقدار های کجا اتفاق افتاده؟ اینجاست. مقدار لو کجاست؟ لو این بازه اینجاست، اینجا اتفاق افتاده. خب اول لو اتفاق افتاده، بعد های. میاد ابتدای این بازه رو، ابتدای بازه از لحاظ زمانی رو عرض میکنم، اینجا هستش، رو به وسط اون بازه از لحاظ زمانی رسم میکنه که ابتدا اون های یا لویی که زودتر اتفاق افتاده، چون لو زودتر اتفاق افتاده، مقدار لو به مقدار های ترسیم میشه از ابتدای بازه به انتهای بازه. خب توی بازه بعدی که داریم همچین اتفاقی میفته، یعنی اینجا مقدار های اینجا اتفاق افتاده، مقدار لو این بازه اینجا اتفاق افتاده. پس یک خطی های و لو رو به هم ترسیم میکنه، ولی از لحاظ زمانی از ابتدای این بازه شروع میشه تا وسط این بازه. و چون های زودتر اتفاق افتاده، اون ابتدایی از مقدار های میاد تا مقدار لو و این خط رو ترسیم میکنه. خب نهایتا این خط‌ها که ترسیم بشن، بگذارید من این رو از حالت مونوکروم بردارم، این رو کمرنگ بکنم. یک خط‌هایی ترسیم میشن که وقتی صعودی باشه سبز رنگ، وقتی نزولی باشه قرمز رنگه. از ابتدای بازه به وسط بازه، ابتدای بازه به وسط بازه. و میتونیم دیگه انتهای این رو به ابتدای وصل کنیم، انتهای این رو به ابتدای این، که اینها رو تحت عنوان خط کانکتور ما میشناسیمش. که این خط کانکتور رو من اگر رنگش رو زیاد کنم، مثلا با رنگ زرد رنگ در نظر بگیریم، نهایتا این خروجی کار میشه یک کش دیتا که اگر بخواید همش رو تک رنگ ببینید، این تیک رو میتونید فعال بکنید و با این رنگی که شما اینجا تعیین میکنید، مثلا من تغییر بدم روی آبی، با اون رنگ نمایش داده میشه. ضخامت اون رو میتونید تغییر بدید. خب این که کش دیتا چه شکلی نمایش داده بشه روی چارت، منظورم این هستش که کش دیتای چه تایم فریمی نمایش داده بشه رو ما میتونیم انتخاب بکنیم. خب الان تایم فریم ما به صورت پیش‌فرض خودش 1 ساعته بود. وقتی اومدیم چارتمون 5 دقیقه بود، خودش کش دیتای 1 ساعته رو برای ما ترسیم کرد. این که این تایم فریم ها چه شکلی انتخاب میشن کاملا آپشنال هست و دلخواه شما میتونید تعیین کنید که چه کش دیتایی رو میخواید ببینید. الان مثلا 5 دقیقه هستید، شما ممکنه کش دیتای نیم ساعته رو بخواید ببینید. نیم ساعته میشه 30 دقیقه، یعنی شما اینجا 30 انتخاب میکنید، اینجا رو دقیقه انتخاب میکنید و برای شما کش دیتای 30 دقیقه ترسیم میشه. شما هر چیزی که دلتون بخواد میتونید انتخاب کنید. اینجا ثانیه، دقیقه، ساعت، روز، هفته و ماه، هر کدوم رو بخواید میتونید انتخاب کنید و ضریب اون رو هم میتونید تعیین کنید. فقط در صورتی که این گزینه روی آتو باشه، این خودش به صورت خودکار تشخیص میده که تایم فریم کش دیتامون چی باشه. این رو بر اساس تایم فریم چارت تشخیص میده. البته این رو هم شما میتونید مدیریت بکنید که اگر بیاد این پایین، انتهای این تنظیمات، تایم فریم های دیفالت رو جایی که میتونید انتخاب کنید، بر اساس دقیقه تایم فریم چارت رو در نظر بگیرید. میگه تایم فریم چارت اگر کمتر از 3 دقیقه بود، تایم فریم کش دیتا رو 5 دقیقه انتخاب کن. حالا هر کدوم از این تیک‌ها رو شما میتونید انتخاب کنید یا غیر فعال بکنید دیگه. اینجا میتونید مدیریت کنید.
تایم فریم چارت زیر 3 دقیقه، کش دیتای 5 دقیقه. میتونستید کش دیتا رو هم انتخاب کنید، مثلا بگید کش دیتای 3 دقیقه ترسیم بکنه. معذرت میخوام. تایم فریم چارت زیر 5 دقیقه، کش دیتا 15 دقیقه است. اینجا که نداریم. تایم فریم زیر 20 دقیقه. ببینید من اینجا 5 دقیقه انتخاب کردم، تو این بازه که نمیگنجه، اینجاست زیر 20 دقیقه است. کش دیتام چی میشه؟ 1 ساعته. الان میبینید 1 ساعته ترسیم شده. فقط زمانی که این رو حالت آتو باشه از این تنظیمات استفاده میکنه. من الان زیر 20 رو اگر میگذاشتم 30 دقیقه، خب 5 دقیقه چون زیر 30 دقیقه است، تایم فریم کش دیتا رو 30 دقیقه انتخاب میکرد. شما اینها رو دیگه خودتون اونجوری که دلتون بخواد میتونید مدیریت کنید که اگر این روی آتو بود چه تایم فریمی رو برای کش دیتای شما انتخاب کنه. ولی خب خودتون میتونید انتخاب بکنید، یعنی اصلا این رو آتو نگذارید و خودتون انتخاب کنید. الان 5 دقیقه است، من میخوام کش دیتای مثلا 45 دقیقه رو ببینم، این رو روی دقیقه میگذارم، این روی 45 میگذارم و کش دیتای 45 دقیقه رو به من میده. هر تایم فریمی میتونید انتخاب کنید، مثلا 53 میتونید شما انتخاب کنید. یعنی تایم های متداول رو لزوما نمیخواد انتخاب کنید، هر تایمی مد نظرتون باشه میتونید انتخاب بکنید. یک موضوع دیگه این که قبلا توی ویرایش قبل و ویرایش‌های کالا یک سری از دوستان کپی هایی کردن از این اندیکاتوری که ما منتشر کرده بودیم. من حالا این رو بگذارم روی حالت آتو، فرقی نداره. چون توی تریدینگ ویو محدود هستیم به ترسیم نهایتاً 500 تا خط با یک اندیکاتور، فقط 500 تا خط انتهایی رو میتونست ترسیم کنه. پس اون کش دیتای مربوط به داده‌های قدیم رو نمیتونستیم داشته باشیم. توی ویرایش جدید دیگه این اشکال هم برطرف شده و شما روی کل چارت میتونید کش دیتا رو داشته باشید. پس دیگه شما محدود نیستید از این نظر. موضوع دیگه این که حالا تایم فریم بالاتر بیام راحت‌تر دیده بشه، مثلا الان 1 ساعت هستم، کش دیتا رو خودش دیلی تشخیص داده. اگر روی اسم اندیکاتور کلیک کنید، بذارید من این رنگ رو برگردونم حالت پیش‌فرض که این کم رنگ‌تر بشه، انتها میگم این زمینه. اگر روی اسم اندیکاتور کلیک بکنید 2 تا خط عمودی رو اینجا میبینید که قابلیت درگ اند دراپ کردن رو دارن، یعنی میتونید بگیرید با موس اون رو به سمت چپ و راست حرکت بدید. خب تو حالت عادیش تأثیری توی کش دیتایی که ترسیم میشه نداره. این کاربردش برای اینه که ما بتونیم کش دیتا رو توی یک بازه محدودی ترسیم کنیم. من مثلا کش دیتای، بذارید این رو هاید بکنم، من میخوام مثلا کش دیتای فقط بین این محدوده رو ببینم، یا قبل از این رو نمیخوام ببینم، یا بعد از این رو نمیخوام ببینم. از هر طرف بخواید محدودش کنید میتونید این کار رو انجام بدید. توی تنظیمات اندیکاتور اینجا توی قسمت کاستام کش دیتا 2 تا گزینه دارید، from to، از اینجا تا اینجا، که هر کدوم از اینا رو میتونید لحاظ کنید. این چیزی که من با ماوس به سمت چپ و راست جابجا کردم و اینجا تاریخ و ساعتی رو مشخص میکنه، از اینجا هم شما میتونید تعیین بکنید. و من اگر تیک فرام رو بزنم کش دیتای بعد از این ترسیم خواهد شد. اگر تیک تو رو بزنم کش دیتای قبل از این ترسیم خواهد شد، یعنی محدود میشیم به این بازه. خب شما ممکنه مثلا بخواید حالت ریپلی رو داشته باشید. من الان زوم کنم روی این، اون قسمت تو رو در نظر بگیرید، مثلا اون ریپلی یعنی حالت بک تست دستی رو هم بخوایم داشته باشیم، به این شکل میتونیم انجام بدیم با حاشیه، یعنی به سمت چپ و راست حرکت کنیم و قبل از این رو صرف هم برای ما نمایش میده. این هم یک آپشن دیگه ای هستش که داریم دیگه. الان ما میتونیم روی یک بازه اون رو مدیریت میکنیم، کش دیتا رو ببینیم. خب این بک‌گراند هایی که روی چارت میبینید و بازه رو مشخص میکنن برای اینکه دید بهتری داشته باشیم. این رو شما میتونید رنگین رو یه مقدار بیشتر کنید که روی چارت این بک‌گراند ها نمایش داده بشن، یا میتونید بگید کلا نمیخواید و اونها رو برشون دارید. و میتونید یه سری خط عمودی اینجا داشته باشید، یعنی این تیک رو بزنید، خط‌های عمودی رو به شکل سپریتور اینجا ایجاد میکنه بین بازه ها. میتونید این خط‌ها رو یه خط‌های عمودی کامل هم ببینیدش. رنگ اینها رو هم میتونید تغییر بدید دیگه، اونجوری که خودتون میخواید میتونید اینها رو مدیریت کنید، یا اینکه میگم کلا میتونید اینها رو از روی چارت بردارید. انتهای چارت رو اگر ببینید، خب
ببینید توی بازه انتهایی چون هنوز کامل شکل نگرفته، این خط که حالا مطمئنه ولی این هنوز مطمئن نیست. این تحت عنوان لایو دیتا این رو میتونید لایو چارت، حالا گزینه‌ای که من اینجا اضافه کردم، میتونید این تیک رو بزنید که اون انتها هم نمایش داده بشه، یا تیک رو بردارید که نمایش داده نشه. یک موضوعی که اینجا حالا تحت عنوان نان استاندارد چارت من آوردم، شاید با مسماتر این بود که مثلا تحت عنوان کاستومایزد چارت من می آوردمش، چون این رو ما میتونیم مدیریتش کنیم. ببینید من اینجا تایم فریم رو که انتخاب میکنم، دقیقه رو تایم فریم تا 1440 دقیقه رو ما داریم. اگر ساعت انتخاب میکنیم، تایم فریم تا 24 ساعت رو میشناسه، تایم فریم 36 ساعته رو نمیشناسه. حالا من اگر بخوام کش دیتای 36 ساعته رو داشته باشم باید چیکار کنم؟ یا مثلا من میخوام کش دیتای 1.5 ساله رو داشته باشم، 2.5 ساله رو داشته باشم، 2 ساله رو داشته باشم. خب ما هم تا 12 ماه برای این تعریف شده هستش. من بیام اینجا روی ماهانه قرار بگیرم. خب ببینید اینجا اول که کش دیتایی که من انتخاب کردم، چون حالت دیفالت گفتم که اونهایی که دیگه بالاتر از 1440 دقیقه است یک ماه در نظر بگیر، الان چارت هم یک ماه است، کش دیتا هم یک ماه میخواد ترسیم کنه. به من درست ترسیم رو انجام میده ولی به من هشدار میده که تایم فریمی که برای کش دیتا انتخاب میکنید بهتره که یا باید بالاتر از 2 برابر تایم فریم چارت باشه که یک کش دیتای تر و تمیزی داشته باشیم. این صرفا یه هشدار هست برای ما. من الان بیام این رو مثلا میخوام 4 ماهه داشته باشمش، این رو روی مانثلی میگذارم، این ضریب رو 4 میگذارم، کش دیتای 4 ماهه برای من ترسیم میکنه. اینجا هم 4 ماهه رو واسه ما مینویسه. خب من اگر این رو بیشتر بکنم، این بازه‌ای که اینجا تعریف کردم رو میگم، اون در واقع ضریبی که برای کش دیتا تعریف کردم، مثلا 9 ماهه کش دیتای 9 ماهه به من میده، 11 ماهه، یعنی لزومی نداره حتما تایم های متداول و مرسوم باشه، 12 ماهه رو به من میده، در واقع همون یک سال است. ولی اگر این بشه 13 دیگه تأثیری تو این نداره، 14 اینا عددا تأثیر نداره، همون 12 ماه است. حالا من اگر بخوام کش دیتای مثلا 18 ماهه رو داشته باشم، 1.5 ساله، یا مثلا فرض کنید 2.5 ساله رو من میخوام 30 ماهه، اون وقت من میام اینجا تیک نان استاندارد رو میزنم. توی این قسمت میاد یک تعداد کندل رو در نظر میگیره. الان پریود 10 هستش. بذارید اینجا رو من یه مقدار پررنگ‌تر بکنم، این تیک رو بزنم. خب وقتی پریود 10 هستش میاد 10 تا کندل رو با هم در نظر میگیره. این رو یک بازه یا اینتروال برای کش دیتا در نظر میگیره. اینجا میبینید که 10 ماه لحاظ کرده. من اگر بخوام 18 ماه داشته باشم کافیه این رو ببرم روی 18. الان دیگه 1.5 ساله رو واسه من نمایش میده. ممکنه حتی شما بگید که شروع سال یا شروع این بازار رو نمیخواید اینجا باشه، میخواید مثلا چند تا کندل قبل و بعد باشه. این رو با این شیفتی که اینجا هست شما میتونید تغییر بدید به سمت چپ و راست و بگید که اون شروع بازار رو میخواید، در واقع شروع بازار رو چقدر میخواید شیفتش بدید. این هم پس یکی از کاربردهای این نان استاندارد هستش که میتونید اون بازه‌ای که دلتون میخواد رو هم تعریف بکنید. هرچند همینجا هم میتونستید موارد که حالا متداول نیستن، عرض کردم مثلا تایم فریم 47 دقیقه رو شما میتونید انتخاب کنید داش کش دیتا ترسیم کنید. ولی اگر مثلا ساعتی انتخاب میکنید، خب 16 ساعته رو شما میتونید داشته باشید. من الان برم تایم فریم 1 ساعته قرار بگیرم، الان دارم 16 ساعته رو اینجا من میبینمش. این هم من اگر زیاد بشه تا 24 ساعت بره اوکی است، ولی از 24 ساعت بالاتر که میرم دیگه تو این تأثیری نداره. حالا اگر خواستم کش دیتای مثلا 43 ساعته رو ببینم، میام اینجا رو انتخاب میکنم. وقتی تایم فریمم 1 ساعت هستش اینجا عدد 43 رو میگذارم، دیگه کش دیتای 43 ساعته رو واسه من نمایش میده. میگه 43 تا 60 دقیقه در نظر گرفته شده و از اینجا تا اینجا رو شما بشمارید 43 تا کندل رو خودش در نظر میگیره و کش دیتای اونها رو ترسیم میکنه. خب من برگردم تنظیمات دیفالت و بریم راجع به بقیه قابلیت ها صحبت بکنیم. موضوع بعدی که اضافه شده بحث تایم زون هستش. ببینید
من اگر حالا تایم فریم های مثلا 5 دقیقه اینها باشیم، خب خیلی شاید تاثیر نداشته باشه. ولی مثلا وقتی میخواید کش دیتای مثلا 4 ساعته رو ترسیم بکنید، کش دیتای 1 ساعته رو میخواید ترسیم بکنید، این که شروعش از کجا باشه انتها کجا باشه رو شما تعیین نمی‌کنید، در واقع اون خودش به صورت پیش‌فرض میره بر اساس ساعت UTC، ساعت صفر در نظر میگیره، میاد جلوتر و مثلا من الان اینجا اگر 1 ساعت هستم و دارم کش دیتای دیلی رو ترسیم میکنم، شروع این کش دیتا همیشه 1 ساعت مشخصی هستش. الان مثلا تو یورو هستیم، ساعت 22 میشه، من اگر بیام مثلا توی بیت کوین قرار بگیرم، این ساعت صفر خواهد بود دیگه. میبینید شروع اینها ساعت صفر رو نمایش میده برای ما. خب حالا شما ممکنه بگید که من میخوام این دیلی رو با این فرض که شروع روزم مثلا اینجاست تا اینجا ادامه پیدا میکنه ترسیم بکنم، یعنی بخوایم تایم زون رو تایم UTC در نظر نگیریم، مثلا یکی میخواد بر اساس تایم نیویورک کار کنه، یکی استرالیا رو کار میکنه، یکی توکیو رو کار میکنه. اینها رو شما میتونید خودتون اینجا انتخاب بکنید. چه شکلی این کار رو انجام میدید؟ به صورت پیش‌فرض روی لندن هسته، شما میتونید تایم های دیگر رو انتخاب بکنید. مثلا شما میتونید توکیو رو انتخاب کنید، خب این 9 ساعت این رو جابجا میکنه. میتونید این کار رو نکنید، بیایید تایم زون دلخواهتون رو انتخاب کنید. اگر تیک other time zones رو بزنید، اون وقت حالت اول صفر هست بر اساس ساعت، یعنی نیم ساعت، چون تایم زون های مختلف نیم ساعت با هم اختلاف دارن دیگه. یکی دو تا جای محدود داریم که اختلافشون ربع ساعت هستش. مثلا تایم تهران مثبت 3.5 هستش. اینجا رو من اگر مثلا نیم ساعت بیام جلو، مثلا 1 ساعت بیام جلوتر، خب این یه دونه میاد این ورتر. قبلش از اینجا بود، الان اومد اینجا. میتونم مثلا 2 ساعت بیام جلوتر، خب این جابجا میشه. حالا با توجه به اینکه این عدد مثبت باشه یا منفی باشه، شما وقتی مثلا مثبت 3.5 میگذارید تایم تهران رو دارید در نظر میگیرید دیگه. این رو میتونید منفی هم انتخاب بکنید دیگه، اینکه نسبت به تایم UTC جلوتر هست یا عقب‌تر، شما میتونید این رو لحاظ بکنید. اگر این تیک رو بردارید، انتخاب اینجا لحاظ میشه. به صورت پیش‌فرض لندن هست همون تایم UTC و بقیه رو شما میتونید اینجا انتخاب بکنید. این یه موضوع. آپشن بعدی که داریم، ببینید یک سری از حالا تایم هایی که در نظر میگیریم، مخصوصا اونهایی که تایم فریم پایین تر هستن، من بیام 1 دقیقه، شاید این رو شما بهتر بتونید ببینید. یک سری از من این رو هم کم رنگ میکنم، یک سری از بازه ها وجود دارن که 2 تا های یکسان دارن. مثلا ما دنبال این بودیم که توی یک بازه یه های رو پیدا بکنیم، یه لو رو پیدا کنیم و ببینیم کدوم زودتر اتفاق افتاده. ولی ممکنه توی یک سری از بازه ها 2 تا های با مقدار نزدیک به هم یا دقیقاً یکسان اتفاق بیفته. حالا اینکه نزدیک باشن یا یکسان باشن رو هم شما اینجا میتونید تعیین کنید که این پرسیژن اگر روی 100 باشه، اونایی رو پیدا میکنید دقیقاً شبیه به هم هستن. حالا اگر این رو کمتر بگذارید، مثلا 95 بگذارید، اونایی که نزدیک به هم هستن رو هم پیدا میکنه، یعنی به صورت درصد چقدر به هم نزدیک باشن. حالا من فعلا هم رو 100 میگذارم و اگر من این تیک رو فعال بکنم، نقاطی که این اتفاق افتاده رو برای ما مشخص میکنه. من ببینم حالا روی این چارت همچین جایی رو ما اگر داشته باشیم راجع بهش صحبت بکنیم. خب توی بیت کوین حالا کمتر اتفاق افتاده، من برم مثلا نماد دیگه رو ببینم، مثلا توی دوج کوین. ببینید اینجا مثلا یکی از اون نقاط هستش. ببینید 2 تا کندل داریم، این کندل شماهای این رو اگر اینجا ببینید، یا اینکه شاید 2 تا لو اینها باشه، یا این و این 2 تا لو با هم برابرن، یا این 2 تا های، و به هر حال نقطه تکراری اتفاق میفته. من اگر تو تایم فریم مثلا 1 دقیقه برم کش دیتای بالاتر، مثلا 10 دقیقه رو بخوام انتخاب بکنم، این بیشتر خودش رو نشون میده. احتمالی که همچین نقاطی اتفاق افتاده باشن فکر میکنم بیشتر باشه. حالا من یه نقطه دیگر رو هم مثل این رو اگر باز پیدا بکنیم، حالا چیزی که گفتم ظاهرا داره برعکس میشه، کمتر شد. مثلا اینجا یکی از اون نقاط هستش.
که میبینید اینجا یک مقدار لو اتفاق افتاده. من بیام روی این کندل قرار میگیرم، شما اینجا لو رو ببینید مقدارش هست 82 24. اینجا هم قرار بگیرم دقیقا همون عدد 82 24. خب های دقیقا وسط اینها اتفاق افتاده. خب توی این بازه اول لو اتفاق افتاده بعد های، یا اینکه اول های اتفاق افتاده بعدا لو؟ این رو ما نمیتونیم تشخیص بدیم. بنابراین اندیکاتور به صورت پیش‌فرض یکی رو ترسیم میکنه، ولی اگر شما این تیک رو بزنید، تیک داپلیکیت رو بزنید، اون نقاط رو واسه شما نمایش میده. یه قابلیتی که اینجا من اضافه کردم اینه که شما ممکنه این رو قبول نداشته باشید، بخواید حالت مخالفش رو ترسیم کنید. این تیک اریز رو بزنید پاک میکنه این محدوده رو و الان شما به صورت دستی خودتون میتونید ترسیم کنید. بگید که من مثلا ترجیح میدم که این مثلا چه شکلی ترسیم بشه. که حالا من اگر اینجا بخوام خط ترسیم کنم، مثلا از اینجا فرض کنید میخواید ترسیم کنید به اینجا، دوباره از اینجا ترسیم کنید به اینجا و مجددا از اینجا ترسیم کنید به اینجا. مثلا این یه حالتش میتونست باشه، یه حالت رو هم که خودش داشت و هر کدوم از اینها رو دیگه میتونید دستی در نظر بگیرید و ادامه ماجرا رو میتونید این رو دقیقاً همرنگین هم داشته باشیدش. پس همچین نقاطی رو پیدا میکنه. این آپشن پاک کردن رو هم داره که شما میتونید اون محدوده رو پاک کنید و اونجوری که دلتون میخواد اون رو ترسیم بکنید. خب یه سری از بازه ها کار حتی سخت‌تر از این هستش. بذارید این رو من بگذارم رو همون آتو 5 دقیقه رو ببینیم که کندل های اتفاق میفته که های و لو همین بازه دقیقاً توی یک کندل اتفاق میفته که اولویتشون یکسان است، same priority، که ما نمیدونیم زودتر لو اتفاق افتاده یا های اتفاق افتاده. همچین نقاطی رو هم این میتونه برای ما روی چارت مشخص کنه. ببینید دقیقاً همینجا ما یه دونه‌ش رو داریم، تو همین کندل های و لو اتفاق افتاده. من مثلا مثال دیگر رو بخوام داشته باشم، این زیاد اتفاق میفته. اینجا باز میبینید که لو تو این اتفاق افتاده، هایم دقیقاً تو همین اتفاق افتاده. یک کندل دیگه ای رو حالا باز پیدا بکنم دقیقاً همچین شرایطی رو داشته باشه. اینجا مثلا میبینید یک کندل داریم که لو داخل همون اتفاق افتاده، هایم همونجا اتفاق افتاده. اینجا هم قابلیتی مشابه قابلیت قبل داریم که اینو میتونیم این محدوده رو پاک بکنیم با فعال کردن این گزینه و دستی خودمون ترسیم کنیم که این خط اول ما ترسیم بشه از اینجا به اینجا یا اینجا، که اگر به اینجا ترسیم میشه ادامه این دیگه باید از اینجا بره اونجا و یک همچین خطی ترسیم بشه. اینکه کدوم یک از اینها باشه رو دیگه خودتون میتونید دستی در نظر بگیرید و بنابراین میتونید تحلیل خودتون رو توی این اعمال بکنید. یک گزینه دیگه اینجا ما داریم که حالا من یک چیزی رو انتخاب کنم که بتونیم راحت تر راجع بهش صحبت کنیم. من برم انتهای چارت. خب ببینید اینجا من حالا کجا رو بخوام در نظر بگیرم، اینجا گزینه اریز رو من بردارم، اینها برگردن سر جای خودشون. حالا من توی 1 دقیقه هستم، کشتی‌های 5 دقیقه رو ترسیم کردیم. ببینید از ابتدای این بازه تا وسط این بازه من بیام چند تا کندله؟ 2 تا کندل. از وسط این بازه بیام تا انتها چند تا کندله؟ 3 تا کندل. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که ما بازه کشتی‌هامون 5 دقیقه است و وقتی کشتی‌هامون 5 دقیقه هست یعنی 5 تا کندل 1 دقیقه رو شامل میشه. به هر حال من وقتی میخوام یک بازه رو به این شکل ترسیم کنم، چون من نمیتونم توی تریدینگ ویو به وسط اینها خط ترسیم کنم، یکیش 2 تایی میشه، یکیش 3 تاییش و 3 تایی و اون تقارنی که دنبالش هستیم شاید به اون شکلی که میخوایم برقرار نباشه. یک قابلیتی رو من توی این اندیکاتور اضافه کردم که بیاد این در واقع ترسیم ها رو یه جوری فشرده کنه به سمت راست و همه اون بازه ها رو یکسان در نظر بگیره. من الان مثلا اینجا اگر 7 دقیقه در نظر میگرفتم، خب یکیش میشد 3 تایی، یکی 4 تایی، ولی خب اگر 6 بود درست بود دیگه، اوکی بود.
شما اگر این تیک رو فعال بکنید equal wave intervals، این میاد این رو به سمت راست شیفت میده و الان دیگه میبینید که این چیزی که ترسیم شده با خود قیمت یه مقدار فاصله داره دیگه. من الان این تیک رو بذارید من بیام اینجا، این تیک رو غیر فعال میکنم و یک بار دیگه فعال میکنم و ببینید تفاوتی که داره. این به سمت این ور حرکت میکنه. این گزینه خیلی کمک کننده ای نیست، ولی خب من چون دیدم بعضی از دوستان رو این حساس هستن گفتم این قابلیت رو اضافه کنیم. هرچند فکر نمی کنم خیلی تأثیری توی تحلیل دوستان داشته باشه، ولی به هر حال این قابلیت هم اضافه شده برای کسانی که میخوان این تول ها دقیقاً یکسان دیده بشه. و اطلاعاتی که راجع به این کش دیتا داریم اینجا نوشته میشه. کم رنگ هست، نوشته 5 دقیقه هستش این کش دیتامون، نمادمون دوج کوین هستش و اینجا یه عبارتی نوشته شده. خب این رو شما میتونید مدیریت کنید. اول که رنگ این رو شما میتونید پر رنگ بکنید، پر رنگ بشه. میتونید سایز این رو تغییر بدید. مثلا من اگر سایز بزرگ در نظر بگیرم یا اینکه سایز کوچیک‌تر، اینجا تغییر میکنه. خب الان تاپ رایت، بالا سمت راست نمایش داده میشه. شما میتونید گزینه‌های دیگر رو انتخاب کنید. مثلا من اگر بیام گزینه میدل سنتر رو بگذارم، خب میاد این وسط نمایش داده میشه. جای مختلف میتونید بگذارید، سایزش رو میتونید تغییر بدید و رنگش رو میتونید تغییر بدید و اینکه اگر نخواهید میتونید از روی چارت برش دارید دیگه نمایش داده نشه. و اگر نمایش داده میشه اینجا که خب مشخص است بازه کش دیتا رو می‌نویسه، اسم نماد رو. این پایین هم ممکنه شما یک تحلیل مختص خودتون رو میخواید منتشر بکنید، میتونید اینجا اون متنی که مد نظرتون هست رو بنویسید. هر چیز اینجا بنویسید اینجا اضافه میشه و یک متن دلخواه رو میتونید اینجا اضافه بکنید که اینجا نوشته بشه. اگر هم چیزی نمیخواید خب اینو پاک میکنید و اینجا دیگه چیزی نوشته نمیشه. موضوع بعد هم که دیگه فکر میکنم موضوع آخر باشه، شما وقتی این معلوم بذارید این رو هاید میکنم از روی چارت، کندل ها پررنگ هستن. وقتی کش دیتا رو اضافه میکنیم برای اینکه چارت کش دیتا بهتر دیده بشه، کندل ها رو کم رنگ میکنه. این گزینه اینجا هستش به صورت دیفالت فعال هست، فید کندلز کالر، که اگر این تیک رو بردارید رنگ معمولی کندل ها رو نمایش میده و اگر این تیک رو فعال بکنید کندل ها رو اون بادیشون رو کم رنگ میکنه که راحت تر شما بتونید کش دیتا رو ببینید. هرچند شاید بهترین کار این باشه که خود کندل ها رو کلا هاید کنه که کش دیتا رو بهتر بتونید ببینید. و من فکر میکنم دیگه تقریبا تمام موضوعات مرتبط با این رو راجع بهش صحبت کردیم و امیدوارم که این اندیکاتور بتونه مفید باشه برای دوستان و سپاسگزاری میکنم از فیدبک هایی که دوستان به من دادن و اگر از این به بعد هم باز نقطه نظری داشتید خوشحال میشم اونها رو به من اعلام بفرمایید که توی ویرایش های آتی انشالله بتونم لحاظ بکنم توی کد. براتون آرزو موفقیت دارم. شاد و پیروز باشید.